مثل نسیم امید فارم نی شکر و افتاد تو برکه، نه در هم ترش کرد، حالا یک یک تو برکه، حالا یک یک تو برکه، نه در کوارساش میریزن چک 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 رو برکه، نه در کوارساش میریزن چک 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 رو برکه. پس سابسکرایب تو کن باز، پس لایک کن تو اون باز. کاش میشد میگفتی چجوری ساب من کردم، لایکت من هم کردم، 50-60 کامنت گذاشتم، پاسخا رو همه رو گذاشتم، پاسخا رو همه رو گذاشت. سلام به رفقای خودم، خیلی خوش اومدید به پارت جدید سری هاردکور دنیای خدا دوست. توی این سری واقعا اوج تکنولوژی شدم، اصلا اوج دانایی شدم توی این سری، و الان میریم و یه سری توضیحات رو بهتون میدم و میریم سراغ ندر. باورتون میشه توی پارت دهم داریم میریم ندر؟ پاسخ کن ندر آرمیا کجان همی الان؟ ندر آرمی پاسخ، پاسخ، پاسخ کن دیگه. عجیبه، واقعا عجیبه. نکته یک، اصلا برای چی میخوام برم ندر؟ نکته دو، بازم برای چی میخوام برم ندر؟ نکته سه، فارم آهنم چرا اینجوریه و چرا کار نمیکرد توی اپیزودهای قبلی؟ میریم و اینو کامل بهتون میگم و خودم چیزی که فهمیدم، فقط بذار بخوابم چون خیلی خطرناکه، بعد بخوابم تا بریم و دیگه حرکت کنیم. نکته چهارم، چرا من فارم نیشکر رو دوبار اصلا گفتم؟ الان یکی یکی بهتون میگم. از فارم آهن شروع میکنیم. توی اپیزود قبلی دیدید که چقدر نمیشد ساخت، یعنی من خودم هی زور میزدم بابا بساز سرو اگندت بزنن دهنتو سرویس. توی اپیزود قبلی دیدین که کلن چقدری من هی میگفتم چرا کار نمیکنه، چرا فلان نمیشه، یعنی تقریبا تمام اپیزود این فارم آهن کار نمیکرد و الان هم نمیکنه. به چه دلیل؟ به این دلیل رفتم اینجا یکم چک کردم، دیدم که همه چیز اوکی، سه تا ویلیجر دارم، زامبی هم دارم و اوکیه و الان سه تا ویلیجرم کلا هستش. اما یه چیزی رو فهمیدم، به خاطر این کار نمیکرد، به خاطر این کار من فکر شکم این بود که مثلا شاید به خاطر این کار نمیکنه که زامبی اینجا دی اسپاون میشه، بعد فهمیدم نه، باید بیش از یه زامبی باشه یا فکر کنم بیش از دو زامبی و زمانی که باشه تازه فارم شروع به کار میکنه و خب منم نمیتونم دیگه زامبی داشته باشم چون دی اسپاون میشن و نیم تگ میخواد. پس مجبور شدیم بریم سراغ فارم نیشکر به دو دلیل، دوبار گفتمش، به دو دلیل. یک، امرالد. دو، اینه که نیم تگو میخوایم و نیم تگو از کجا میتونیم بگیریم؟ جوری که من تحقیق کردم نیم تگو میتونیم از این حالا لایبرریانا بگیریم، لول آخرشون نیم تگ میده و الان فقط دارم تلاش میکنم نیشکر بگیرم اینو، هی همینجوری ازش بخرم، هم امرالد گیرم بیاد، هم ایکس پی، هم لول نیم تگش برام باز بشه که فارم آهنم را بیفته دیگه. و خیلی هم آهن میده هم، ولی به خاطر این کار نمیکرد که خب حالا مشکل داشت دیگه. پس توی این اپیزود میریم سراغ ندر و پورتالی که اونجا بود و بزه. های پورتال کجایی؟ مارتین فورت. این پورتال رو صافش میکنیم، حرکت به سوی ندر، برم ندر کوارس بیارم برای فارمم چون ابسرور و این داستانا ابسرور میخواد، ابسرور. بعد اینا رو همه رو بیاریم. همین الان اصلا میخوام حرکت کنم، همه چی هم دارم، فول فولم. بعد برم آره، برم اونجا لاوا چیز بسازم، با لاوا بیام ابسیدین بازی کنم. بریم مندینگ هم حقیقتا یک ساعت تقریبا افکی کرده بودم و مندینگ رو تونستم بندازم رو این ننداختم، ببخشید، لوتینگ رو انداختم، آمریکینگ رو انداختم و کجا اینو مندینگ انداختم، چون که استیک جمع میکردم گفتم روی این بندازم به صرفه تره و واقعا خیلی زمان میبره. اگه فارم نیشکرمون اوکی بشه، هم نیم تگه برای فارم آهنمون اوکی میشه، هم این یکی، پس خیلی به نفعمون میشه قطعا. فقط بعد الان توی این اپیزود بتونیم که اینو اوکی کن. خیلی هم چیز میز میخواد فارم نیشکر، گولد میخواد، چیز میخواد، خیلی میخواد، بسیار بسیار میخواد. آب بذارم اینجا، آب دستمونه بذاریم تو خاک و حالا بیم قشنگ بعد این لاواها رو بذارم که یه جوری پورتال درست ساخته بشه. اینو مثلا برمیدارم میذارمش کجا باید بذار؟ اصلا اگه زنده بمونم غذا بخورم، چون خیلی ریسکه. یه بار دقیقا تو همینجوری تا لب مرگ رفتم تو این اپیزود، اچپیم شده بود 2.5. این خالی همش، فیلینت برای کیبریت گذاشتن اینجا داره و میتونی کیبریتو بذاری و روشن کنی. اینو میذارم اینجا، حالا بریم آب بیاریم اینو خاموشش کنیم. منبع آب نامحدود دقیقا میفته. ای وای کریم. یکی این ورتر نیاد قشنگ همینجا میشه. درست شد. این چه سمیه؟ نه نه نه، وای
وای لاواها از دستمون رفت، خاک تو سرمون شد. اه اینجا آبسیدین هست، اوکی، ولی بازم نیاز داشتم من این آره در گر میگذرد غمی نیست. بله انچانتد تیبل گرفتم، چی بشین انچانتینگ تیبل چی میگفتم رسپیشو گرفتم، همین مسیر رو ببندم اینا رو وردم. ای دهنتون سرویس. ولی یک بار اومدم حالت اسپیدرانی بیام پورتال بسازم، قشنگ گند زدم با این اسپیدرانم. اه این زنده است هنوز، زنده که نه ولی خب هنوز هستش. دو تا دیگه آبسیدین تقریبا پورتال تکمیل میکنم، یکی آره دو تا تموم، یکی هم اضافه اومد میذاریم برای انچانتینگ تیبلمون. خب کبریتو برمیداریم، فندک رو ببخشید روشن میکنیم. مشکل کجیست؟ پورتال مگه درست نیست؟ بذار اینم بذارم اینجا. آقا درسته دیگه، روشن شو. شاید بذارم بلاک وسطش. خدا وکیلی. آها آها آها، من درباره اینا این بلاک ها نمیدونم، ولی فکر کنم این آره این اضافیه، اینو باید بشنیم بلاش یه آبسیدین دیگه بذاریم. خدایا خدا وکیلی درست شه. کراینگ آبسیدین، یعنی آبسیدینی که داره گریه میکنه. و حالا بیا اینو میذارم اینجا، فندک میذارم روشن. ایول عالی شد، گفتم شاید مشکل از اینه. فقط رفتیم داخل باید هوا کنیم دیگه، باید وسایل قشنگ اینجا تخلیه کنم که به فنا نریم توی مسیر. جا بلاک آف گلد هم داریم برای پاورد ریل هامون بریم. فقط الان باید بریم توی دل شیر که البته شیر واقعی اینجاست، ولی خب یا امام حسین الان من میدونم بدترین جای ممکن اسپاون میشم. همیشه شانسم توی ندر اینجوری بوده، نه خدا رو شکر این بار واقعا جای خوبی اسپاون شدم، جای عالی اسپاون نشدم. میتونم اولین حرکت حماسه آفرین خودمون بزنم، بیا اینجا میخوام قشنگ بزنم تو مغزش. اولین فایت جدی من با گسته چی بهش میگن، چقدر زیادم هستن، ضربه های شتابانی وارد میکنه بهم. وای مثل اینکه خطرناکه اینجا زیادی، باید فقط برم از اینجا، اصلا حس خوبی بهش ندارم فعلا. برو فقط، قضام هم دستم نیست. آها درست شد، الان وایس آدمت میکنم، وایس غذا رو بذارم دستم. میدونم چی کارت کنم آقای گست، فکر میکنی چون رندر چند کم پایینه میتونی منو بزنی؟ میتونی منو بزنی قطعا دیگه، چرا نتونی؟ اوه مای گاد، بد داره با اون فایت میده. بلاکار میگیرم دستم که بتونم باهاش فایت بدم به درستی. الان درستت میکنم وایس. این اسکلتون ها یکم اذیت میکنن کار منو. خوبه بازم حداقل این مرد، الان درستش میکنم. اینم ضربه جانانه بزن اینجا، میخوام با بیسبال بازی کنم اصلا. کجاشو دیدی تو؟ اینجا جای خوبی برای فایت، زمینو داره خراب میکنه، بعد برم نزدیکش تو حلقش بزنم اینو. تموم شد و رفت، همین بودی؟ فقط هیکل گنده کرده بودی. خب الان باید گلد پیدا کنیم و ندر کوارس. خدا رو شکر خدای جای خوبی اسپان شدیم. یه بار بود دم لاوا اسپان شده بودم، یعنی خیلی حس بدی داشت، ولی الان نسبت به اون موقع واقعا خوبه. من باهاشون کلاچای زیادی کنم. اولین کلاچ آ نشد. اینجا ندر کوارس رو بگیریم. این چیه؟ اسم اینا چیان؟ سول سویل، سول سند رو شنیده بودم ولی سول سویل رو نشنیده بودم. سوسماس هم شنیده بودم باز. سول سویل یه چیز جدیده، جدیده منظورم برای من جدیده، وگرنه قبلا بودش قطعا. همین مسیر میریم، خدا رو شکر چقدرم کوارس و گلد و این داستان ها هست، یعنی همیشه توی زندگی من گلدار می بودم واقعا. اوکی اولین کلاچ رو رفتیم، بریم بالا بقیه ندر کوارس ها هم بیاریم. یه چند تا گلدم برای پاورد ریل هام میخوام، اینا باعث میشه که زودتر بتونیم نیشکر بگیریم فعلا. ولی حس میکنم که آمادگی ندر رفتن رو ندارم، این همین الان که اومدم فهمیدم اصلا یک سری انچنت ها و یک سری چیز میزار رو ندارم کلا، بعد اینا رو بگیرم بعدش به فورترس و چه میدونم اینجور داستان رو فکر کنم. دیگه اینجا نیست چیزی، گلد هست، گلد گلد، عاشق گلدم من واقعا، دلم برای گلد میتپه. یو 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 یو، بذار این گلدارم وردارم سر رام. ای وای یک بار، یعنی من همیشه اگه هاردکور نبود الان یه کلاچای میکردم هنگ کننده، الان که هاردکور اصلا نمیشه، انگار بازی کند شده برام. نباید قانع بشیم فعلا، یه استکی بشه حداقل، چون ابزرور خیلی زیاد میخوایم، ابزرور و پیسون و فلان و حالا پیسون مطمئن نیستم که ابزرور بخواد ندر کوارتز بخواد یا نه، ولی ابزرور مطمئنم. اینجا باید کلاچ های مایکل اسکافیلدی کنم. آخ نصف اچ پیم که رفت،
اصلا کسی تا حالا انقدر توی هاردکور ریسک کرده؟ خدا وکیلی خیلی ریسک پذیریم زیادی بالاست. خودم میفهمم ولی هر چقدر ریسک میکنی دیرتر تموم میشه یه چیزی، ولی تو همونو مثلا با احتیاط بری، احتیاط زیادیت باعث میشه که بمیری. فقط گن زدی به مسیر من، وگرنه هیچ فایده ای نداشتی. البته اینا رو باعث شدی که ببینم، این نور و آتیشت باعث شد که چشمم به روی این ندر کوارسا باز بشه. همین چهارتا بود کلن. میگن ظاهر یه چیزی رو نبینید، یه وقتایی یه بلاکه، ولی توی یه بلاک مثلا 10 تا بلاک هست. گراول اینجا هم هست، من نمیدونستم. 40 تا شد فکر کنم، 40 تا نه کمه. حالا که یه چند تا اینجا دیدم فعلا کمه. اگه نمیدیدم شاید به مقدار کافی بود. ما کنید الان 4 تا بود، ولی داخل 4 تا دیگه بود، یعنی حالتهای دیگرش هم ممکنه. 4 تا از اینا گرفتیم، فکر میکنم تکمیل باشه فعلا. بعد این ندرکات نیازم میشه، چیز خوبیه، چیز بدی نیست. چند تا داشته باشم برای کلاچ و چه میدونم از روی سلسند پریدن ها و... اینو خیلی به دردم میخوره اینا رو. چک کنم اینم تو این آتیش میگیرم یا نه، یه ریسک بزرگ. آره آتیش میگیرم، پس بریم. که البته یه دونه است، یه ذره، ولی آتیش واقعیم که بمونه نیست. بعد موقع ببخشید من شبم رسیدم آقای فردوسی پور. بعد اینوری میرفتیم، چست پشتیش بیما بود، اگه جلوش بیما بود ما جلو میرفتیم، ولی پشتیش بیما بود. یکم غذای آماده بخوریم. بیا اینجا میخوام غذای آماده بخورم، یاد بچه‌ها بدم چجور غذای اتوماتیک درست کنن. مرسی ازت. اوه مای گاد، واسه شیلدم آماده کنم، چون مثل این که اینجا مهمان داریم. مهمان داریم، چه مهمانی؟ اسکلتون، تیرانداز، نفهم، گراز، اسکل، پلشت، مریض، حال احوال. بریم توی کار. صبح دیگر و دوباره دیگر با رادیو فردا. چقدر نیشکر اینجاست. یه کوچولو سخته، احتمال چندین درصد یه کوچولو سخته، ولی میسازیمش. این مسیر رو انتخاب میکنم حالت مستقیم تا انتها که بره قشنگ یه چیز خوبی ازش در بیاد. پس استارتش رو بزنیم، من یه چکی کنم چون که یه کوچولو بالا پایین داره، بعد چکش کنم و بریم سراغ وسایلش رو بگیرم، بریم سراغ کار. بذار حالا اینجا هم برو امیل داخل چست دیدم، فلیمو میذارم روش، اینم داشته باشیم که حداقل بتونیم تیر آتیشی پرت کنیم. بذاریم واقعا پرت میکنه، چون مطمئن نیستم این انچند بود. آره خود خودشه. اون ابهت نشونه گیریم و نشونتون بدم. عجیبه، واقعا عجیبه. اشتباه شد فکر کنم، موسم خرابه. تموم شد. خیلی تاثیرگذار. پینگم بده، پینگم فعلا بده. به به، واقعا به به، لذت میبرم من اینو میبینم. اصلا یه بخشش رو رفتم، ولی یه کوچولو انگار چی بهش میگن، سریال مختار شد. یعنی میگن خورشید پشتیش بیماست، اینم اشتباهی پشتیش بیما شد و اشکال نداره، ولی میگن خورشید پشتیش بیماست. حالا میدونستی؟ از اینجا بهش مینگریم و حالا میایم از اینجا دورش میزنیم تا ببینیمش. و الان فقط باید همین ابزرور ها رو برم، که الان فعلا اینا هم پشتشون به ماست. اینا رو کامل که برم پیستون رو بذارم دیگه، احتمال زیاد زیرش هم حالا یه سری کارو باید کنیم، بعدش درست میشه و کار میکنه. الان تستش میکنیم چیه داستانش. اینه که پیستون باید بسازیم، پیستون و ابزرور هر دوشون، که الان میریم بسازیم ببینیم چی میشه. 5 تا پیستون ساختیم، باز نمیتونیم. نه بریم پس همینا رو فعلا بذاریم ببینیم چند تا میشه. یعنی 5 تا میشه، ولی خب ببینیم تا چند میره. یه جاییشو میره، من میخوام فقط برم ببینم تا کجا کار میکنه، چیه داستانش. که اگه اوکی بود احتمال زیاد کار میکنه، ولی اگه اوکی بود که دیگه بیشترش کنیم و آنچنان رونق اقتصادی درونش ایجاد کنیم که دیگه هنگ کنه اصلا. اینم اوکیه. حالا باید شوگر کینا رو بذارم اینجا پشت، زیر این سنگام آبه، یعنی چیز خفنی شده اینجا. و بعد اینجا فکر کنم ردستون و این داستانا بذاریم. چیزی که فهمیدم بعد روی این پیستونا بیایم اینا رو بذاریم و حالا بعد روی اینا ردستون بذاریم. یعنی دقیقاً اینجا میشه. بعد چکش کنم اینم کار میکنه، که اگه کار کرد علی برکت الله. حالا میام اینجا شوگر کینا رو رشدشون میدم. اوه مای گاد، زمانی که برخورد میکنه با ابزرور یه دفعه پیستونا شروع به کار میکنن. نگاه کنید دقیقاً، خودم نمیدونستم درجا شروع میکنه، همشون با هم میان بیرون. فارم این بشه این فارم. حالا چیزی که میمونه بعد زیر اینا هاپر رو این کارا رو انجام بدم تا دیگه کامل اتوماتیک بشه. فقط الان دقیقاً زیر اینا اون شوگر کینا میفته. بعد یه لایه، چقدر من بالا گذاشتم اینو، یه لایه مثلا اینجا از اینا باشه، بارم که درست برم اینو. و بعد مقدار زیادی الان هاپر درست کنم که میرم با همون
سودی که توی 5 دقیقه بهم 2 دقیقه بهم داده بود تقریبا، با همونا میریم هاپر میسازیم چی میشه. واقعا علم ماینکرافت چقدر پیشرفت کرده، من خودم تازه به اینا رسیدم بعد از مدت بسیار طولانی از پلی دادن خودم. تازه حالا چه فارمایی هست که ما نمیدونیم، یعنی اصلا حالا باید یه ماینکارت و اینا رو بسازیم. ماینکارت اینجوری بود درسته، هاپر هم باید بذاریم داخلش، چرا که هاپر پشتیش بیماست. دقیقا هم یه دونه نیاز داشتم، حالا اینا رو میذارم اینجا، ماینکارت هم اینجا. ماینکارت ویت هابر، هاپر، هابر چی بود؟ چند تا گولد هم ور میدارم چون بعد ریل هم بذاریم اینجا، مثلا ریل باشه که دیگه زودتر بچرخه، بچرخه همینجوری تاپ بخوره برای خودش، سر ما درد بگیره بشه بگیم بیا پایین سرمون درد گرفت. چرا کرافتش اینجا نیست؟ یعنی باید سرچش کنم. استیک نداریم نه، باید استیک بذارم، بذار دو تا کرافت کنم، 4 تا دیگه مطمئن تر. یه دونه استیک اینجا، ردستون اینجا، 3 تا اینجا 3 تا اینجا، 6 تا ساختیم، 6 تا کامل تکمیل. آره چون با ردستون بلاک فکر کنم قدرت رو بهش میده، یه چیز اینجوری. آره با ردستون بلاک قدرت میده، میره اونور برمیگرده. اصلا ریل بیشتر دوتا نیازمون نیست. این دیگه بعد از مود رفت فکر کنم، یواشاش بعد خرابش کنم چون جلوی بیلد حماسی منو میگیره. بیام اینجا یه چند تا ریل معمولی هم بعد بسازم، بیشتر اینو بعد بسازم. اونجایی که ریچ من آیرونم، الان خیلی آیرون دارم، همش میذارم همینجا و همینجوری کرافت میکنم. 32 تا، 32 تا به نظرم رقم عالیه، چرا که یعنی هر باری که اینا بره 32 تا هی بیشتر میشه، یه چیزی تو همین مایا میشه. علم ریاضیات هم داره توی ماینکرافت پیشرفت میکنه. من دیگه یک ریاضیدان ماینکرافت دونم. اینم اینجا یکم بیم بالا قدمون برسه بتونیم اینجا رو ببینیم. عالی عالیه. هاپرم باید بذارمش و البته ردستون بلاک هم نیاز دارم. بذارم کرافتینگ تیبل دو تا ردستون بلاک بزنم. فکر کنم تقریبا توی آموزشی که من دیده بودم 8 تا ردستون بلاک. چقدر سخت شده به دست آوردن ردستون بلاک. شت، خیلی ردستون میخواد مثل این که. ولی خب ساختیمش دیگه. ریچمن ردستونی ما. چیزی که فهمیدم اینه که 8 تا ردستون بلاک، یعنی هر چقدر فارمتو بزرگتر کنی بعد 8 تا ردستون بلاک بذاری زیر هر 8 تا فاصله. سخت بود ولی مطمئنم متوجه شدید. حالا میام اینا رو میذارم اینجا، پاورد ریل ها، پاورد ریل. چرا روشن نمیشه فقط؟ زیر اینم یه دونه میذاریم که دیگه مطمئن بشیم. چرا اون ور گذاشتم؟ بیا اینجا کار میکنه درسته؟ چون با شیدر اون نورش مشخص نیست. درسته، درست کار میکنه. یه دقیقه رشد کنم میخوام اینم واقعا برداشتش میکنه. مشکلی که پیش میاد باید زیر اینام هاپر بیاد که بره توی هاپر این چیزایی که میاد. زیر یکیشون هم بذاریم کافیه، چون که آره دیگه زیر یکیشون هم بره دیگه رد که بشه یه دونش حداقل مثلا میفته داخلش. خوبه، حال کردید. بعد توی آموزش ویدیو همشو زیرش هاپر گذاشته ولی من یکی میذارم. خیلی دارم مغرور و سرزنده میشم به خودم. اصلا چی بهش میگن؟ الان باید یه چند تا چوب بردارم بریم باغ خودمون چند تا چوب بیاریم تا راحت بتونم چیز میزایی که میخوام بگیرم برای چست ساختن. وای ولی واقعا باورم نمیشه، قراره که فارم آهنم نامحدود کار کنه همیشه، چون خیلی مشکل بهش خورد. نه اولین فارمم بود، واقعا فشار بهم وارد کرد تا این بخواد ساخته بشه. فشاریم کرد قشنگ خلاصش. بیا اینجا همه اینها رو بهم بده. و بچه ها اگه میبینید که یک هفته است، تقریبا یک هفته و خورده است که یک کوچولو ویدیوها حالا تایمش کمتر و یک کوچولو بالاخره یک کم و کاستی داره که حالا شاید هم زیاد اصلا حس نشه، به خاطر اینه که من یکم درگیر کارهای خودم که یه هفته تقریبا هفته دیگه تکمیل و دیگه تمومه. کامل پرقدرت میشنم رو چنل که دیگه جر بدم چنلو. آره یه دونه هاپر حالا بیایم بسازیم، زیاد سخنان حق نگوییم. دمتون گرم که ویدیو رو دیدید، مرسی ازتون. پارت بعدی پارتی جنجالی خواهد بود که بهتون نمیگم چیه و فقط از دستش ندید. سابسکرایبم کنید، هم یا لایک هم کنید، پاسخم کنید، همه کنید کارو. همتون گرم که ویدیو دیدید، مرسی ازتون. اما پیکی مامو اینجا هاردکور دنیای خدا دوسته. خداحافظ همگی.